سلام دوستان، چطورین؟ خوبین؟ امروز میخوام یک غذای ترکیه‌ای بهتون آموزش بدم که خودم امتحان کردم و خیلی دوست داشتیم، به اسم پیده. پیده مدل‌های مختلفی داره، هم برای صبحونه استفاده میشه، هم یه مدل غذایی داره که با گوشت و مرغ درست میشه. امروز این رو درست میکنیم، امیدوارم که لذت ببریم. با من همراه باشید. خب دوستان، اول خمیر مایه رو اضافه میکنیم، یه قاشق مربا خوری شکر، نصف لیوان آب ولرم. آبتون حتما ولرم باشه. این نکته خیلی مهمه. مخلوطش میکنیم. در همین حد کافیه. درش رو میذاریم، حدود 7 تا 8 دقیقه صبر میکنیم تا خمیر مایه‌مون به عمل بیاد. خب بریم ببینیم که خمیر مایه‌مون چجوری شده. ببینید چه پفی کرده. این یعنی سالمه. میتونین دفعه دیگه همونجوری خوش بریزین و راحت باشین. بریم سراغ بقیه مراحل. خمیر مایه‌مون رو اضافه میکنیم. ماست رو میریزیم. ما اینجا به یه سفیده تخم مرغ احتیاج داریم. زرده و سفیده رو جدا میکنیم. سفیده رو به مواد قبلی اضافه میکنیم. آرد رو کم کم اضافه میکنیم. من الکش میکنم. هم میزنیم. آروم آروم. باز هم آرد اضافه میکنیم. اگر آرد رو یه دفعه اضافه کنیم نمیدونین که چقدر آب نیاز داره، چقدر آرد نیاز داره. کم کم اضافه کنیم. خب من آردم رو ریختم، نمک رو اضافه میکنم. دیگه باید خمیر رو ورز بدم. من با میکسر خمیر رو ورز میدم، با دست هم حدود 10 دقیقه تا 1 رو باید خمیر رو ورز بدیم. خمیر رو هم میزنیم. کم کم آب اضافه میکنیم. خمیر رو ورز دادیم،
روغن رو اضافه میکنیم و دوباره ورزش میدیم حدود 7-8 دقیقه با دستگاه. اگه با دست ورز میدین حدود 1 رو. خب ما خمیرمون رو ورز دادیم، یه خمیر لطیفی به دست آوردیم. حالا این خمیر رو توی ظرفی ما حدود 45 دقیقه استراحت میدیم، روش رو کیسه چرب شده میکشیم، توی جای گرم و مرطوب استراحتش میدیم تا خمیرمون حجم بگیره. کمی توی مایتابه روغن میریزیم. من از روغن زیتون استفاده کردم و بعدش پیازایی رو که خورد کرده بودیم اضافه میکنیم و تفتش میدیم. گوشت چرخ کرده رو به پیاز اضافه میکنیم، ادویه میزنیم و یه مقداری تفت میدیم که رنگ بگیره. و بعدش کمی رب اضافه میکنیم. رب رو با پیاز سرخ میکنیم تا رنگش باز بشه. خب بریم حالا خمیرمون رو یه سری بزنیم ببینیم در چه حالیه. خمیر خوشگلمون به داره خوب میکنه. یه کمی دیگه باید بمونه. خب حالا این فلفل گوگولیا رو اضافه میکنیم. رنگ و خوشگل. با سلیقه هم خورد کنید، یکی بزرگ یکی کوچیک نشه. آشپزی باید خوشگل باشه. هم میزنیم تفت بخوره. و ببینید چه خوشگله. جشنواره رنگاست. خب خمیر من استراحتش تموم شده. ببینید حجمش 2 برابر شده. حالا خمیر رو انتقال میدم به این سطح آردپاشی شده. خمیر رو 2 قسمت میکنم. میتونه رو میذارم فعلا کنار بشون میکشونم خوش نشه. حالا اینو باید به صورت بیزی بازش کنم. خمیر رو یکم بیزی میکنم، بهش فرم بیزی میدم. خب حالا میرم سینی فرمو بیارم که بقیه کار رو روی اون انجام بدم. خب من خمیرم رو باز کردم، قشنگ پهن کردم روی کاغذ نسوز شکل یه بیزی. حالا یکم پنیر پیتزا می‌ریزیم.
از مواد گوشتیمون حالا میریزیم. تو خود ترکیه گوشتش رو خام میریزن، یعنی با ادویه و سبزیجاتی که میخوام مخلوط میکنن و خام روی نون پهن میکنن. حالا ما تو ایران فکر نمیکنم خیلی با اون فرق دوست داشته باشیم. یه مدل دیگه هم میشه با سبزیجات یا با سوسیس درست کرد. حالا دیگه هر مدلی که دوست داریم. اینا رو پهن میکنیم و لبه های خمیر رو برمیگردونیم. رومال زرده تخم‌مرغ با کمی شیر به اطرافش میمالیم خوش رنگ تر بشه. فریمون هم داغ میکنیم با دمای 190. خب حالا من خمیرمو میذارم تو فرمو داغ کردم 190 درجه به مدت حدود 1 رو. طبقه وسط میذارم. خب پیزای خوشمزه ما آماده شده. خمیرش خیلی عالیه، بافت رویی ترد و خود خمیر نرم. این هم غذا هم برای مهمونی‌ها خیلی مناسبه، هم بچه‌هاتون خیلی دوست دارن. امیدوارم درست کنید.